من یک جایی خوندم که شهید شهریاری تا دیر وقت یک شب روی یک مسئله علمی پیچیده‌ای کار میکرد، نتوانست اون رو حل کنه. شاگرد او نقل میکنه، این رو تو اون کتاب نوشته بود که مبالغ زیادی کار کرد شهید، بعد نتوانست اون مسئله رو حل کنه. گفت بریم مسجد دانشگاه، که منم دانشگاه شهید بهشتی. رفتیم تو مسجد، 2 رکعت نماز خوند با حال، با توجه. بعد از نماز گفت فهمیدم، راه حل رو خدای متعال به من نشون داد. من شد آمد مسئله رو حل کرد. اینه دیگه معنویت، راه خدا اینجوری است. وقتی انسان این حرکت رو کرد، این مسیر رو انجام داد، پیش رفت، اون وقت رسیدن به قله ممکن می شود، آسان میشه، نمیگیم حتمی میشه، اما ممکن میشه. بدون حرکت در این مسیر رسیدن به قله امکان پذیر نیست.